سایه ساده بونه کار بیمارستان هزار گویام سلام. شما خوبی؟ اصلا دیشب چطور رفتی بود خب بقید دیشه چیزا خانم حالش بس شد دخترش هم مریض شد یعنی با دخترش بردن بیمارستان از اون برم اعصابم خوب بود با نازنین خانم دعوام شد بعدونم دعوام شد همه سیده ریختی به هم گله هم گفتم در بار به تو گفتم که واقعا سال چیزا خانم میشه ولی شما شک کردیم من الانم مادرم اومده مادرم حالش بد شده از من زنگ زدم مادرم بردم بیمارستان من از این از چچیلا رو بردم بیمارستان اون دخترش دنیا هم مریض شده بود شما فکر کنم این دارو چی خودش آوردی؟ بچهش خود دارو چی بود؟ اصلا دوباره تومن نزد خواهشم اصلا اگه میخواد بیاد در مورد این چیزا بگی اصلا نمیخواد بیاد چرا ما چه دیجی مادرتو مریض نکردم میدونم مادر رو مریض نکردی اصلا این صحبت ها که اشتباهه همین الان داره میگی به خاطر دارو آورده داده بچه‌ش کی میاد بچه خودش دارو بده یعنی چه چیزا اومده بچه خودش دارو داده بچه‌ش از بالا و پایین داره کدن بالا و دو پایین میاره بابا چرا این دیگه کار منه این میگه کار من بچه‌شو اینجوری چرا از ترسیدم زنگ زدم گلناز خانم گفتم گلناز خانم بیا از نازنین خانم مواظبت کن یخ فرار نکنه از ترس تو از ترس نازنین از ترس همتون نمی‌فهمم درست کار میکنم الان داخله من میخوام برم الان مادرم بیارم بگو خب مادرم بیمارستان بود زنگ زده مرخصش هم اومده میخوام برم مادرم بیارم مادرم بذارم اینجا دوباره برم سراغ چچیلا خانم باشه آج بریم تو بریم برای حواس تو بویی تا ما برم ته مادر بیام برای تو اصلا خواهش کنم تیز برده من در سر گوی ناز خالی میزاست من الان خودم بیام میرم مادر ما برای دارم بیام باشه سلام نزا خانم خوبی؟ گناه خانم خوبی؟ سلام نزا خانم خوبی؟ خوبی؟ حالتو خوبی؟ سلامتی؟ مرسی ممنون سلامتی؟ اصلا بگو نازنین خبرت من با بادارم هست نازنین بگمش واقعا باداری؟ نه دست دیم سنگی سخته اما تا نمیتونم بودی ای مباهش باشه گناه خانم نه نفسه تا هم تبیره بشویم سبره زنم ها دو نشون بگیرم باقا دام ناز بزنیم بله چی؟ نه خواهش بکنم شما خودش چمی بد شد اشکال نداره من بودم شما تو بیام باز که بودی چه دو کسان به ناراحت بودی و شما سلامتی چه دو کسان ناراحت بودی ما سمتی مالی روسای دیگه نفس زبان بیرون نه اشکال خانم این مادرش خواه میگه مریض شده بعد میگه شچیلا با بچه‌ش هم مریض شده گفتن کار من چه نیست آره دروغ میگه آچرا اصلا من گیتره تو شما یه ساعته میذارم یا تو یه ساعته ما میذارم دست شدن که یا چه هم خیلی ایگو دوشه چی اگر هیچیش نبی خشاخش اگه بریزه نه اگه خش اگه بریزه هرچی چی داد بشه هیچیش نبی نه شما هم باشه دور شما هم باشه دور و اومه و تو چی داره نه شو بردش دیگه شو چی داره برده زن بردش یعنی دخترش هیچیش نیست؟ آقا چرامک گفت مقصد توی نمیدونم چه دخترش اینجوری شد آقا چرامک من چه بهش دارو ندادم چیزی تو درست کنی؟ بودن شما دکتر شد تبرش میده زور کن داره؟ نه زور کن میده؟ نگاه به آجامون تا فرشه شنگ را بشورش فرش کنیم بزام من چش کنم فرش کنیم
فقط جلو برم جلو بده جلو بده نه من باید به تقیقی بازی کن مثلا خانه ما گازچشی داشتیم یه استاد میسی گازچشی چه ده محمد منزابی محمد انگاه کن مراقبه دیگه داخل آتا بود تا غصی نازه کنم باشد آفر باشد نازنین خانم که باید توی قشنگ پش کنیم ولی شدن درستین یه وقتی شما رفیقش آشنا دوستی سیزار نمونی در جلو بگو دور میشه آره برقا رفتن از من از راستش نشده میدم چه اویدا آقا شما گفتی و درستی نه راست کنم نگاه اصلا از دیگه نه خوش نه خوش نگاه سیده بشیده بستی یکی شو سلام بخانم هم دور درست کنه جامعه خودی که بیاری هم بذاری رو گفتی مهمونی خیلی چندی بود اصلا خانم سید گفتم زایانه چیش؟ یعنی شوجت ورزی عبرت تعدیل چه بی بچه چه بودت چه پشت سیما بیلندی نازنی فهمست نبودم سی نازنی میگم اتفاق پشت گوشی شد واقعا آقای نازنی بیلنده خیلی دوست داره چون چه قد پیامو داره میگه برسه نازنی میزنی بچهش میگه اما حتی ورزی شد چه نشه چه زنده ای نخراب کنه از نازنی خانم چه سیری میشه نازنین کی نار بدا؟ چه سری شد معمولی میره مثلا چه بری داشت اینجا چیلایه یه دردش بود بگه آشنا من بود اینو چیلا چه برش دو چامر اینو داخل انباری بیرون اینو من انباری دیدم دامن تلایه تلایه دیگه چیلا که وضعیتون نخوبه پاپسی انگوشه خانم دیگه از اتفاق نیفته سید این اردویشان نشته بویه آره نازنین چرا برداشتی؟ اینو نشته چشم سی از اون زرعی سی بکنسی یه تومته خود قصه چی شده است یعنی چیلا بیا بینیشو من اجازه چیلا زیرو هاشات چیلا دیگه جنبی یودش هاشات خود دوری چی داشته خب شده است معمولی خواسته من چیلا معمولی است خانم آره گناهانه میت خد الان دوری اصلا خانم دوری نمی‌سن نیازه الان می‌فکر کنم 80 90 میلیون نیازه گفته چیلا است دیگه فقیو بیالا بخوششون سیکو بهش به درسه اما مثلا پیشنهاد دیدم چه در سه سی دوستان نکنید تیگو چرا دونه چرا یعنی نونش چی رو انگشتر داره نازنین یا برو جای دیگه بردا یا داخل روسری گم میشی نمیشه بپوششون نه شو دست این ولر بویه به دست ولر نیومده شو دست
قطار بشو دست انجا لکنی یا هم میگم سیگو شاش چیکار نشه چشیه بوسی تومت بزنی یا خاطر تومت دی ایسی یا گو چامر شا ارسی بدی بو بس پسندازم بو نازنی رو دزیش بو یا رو تومت تیزنی باشه شما اینا حقیقو خب الان ثابت و بیچ چیکار دیوت کنی الان چیکار یه چیز انگشتر داشت ایده تو زاره کنی الان زاره چی نازنینه راستی گو اگه خواب زنده من خراب کنی آره. گو خوبه چون چیکار هشتان هم میگیرزه ایش مش زنده خراب کنی الان سعی که مرزه چه تمینه مپیر خرجش اینا ایسی که خاص ساختونه بسونی اینو همه شدهش میاد تاسه کشه دست دارم زمان کن ایدون رفتی و بگیری اگو اصلا خانم یه چند جرام مترسام سیش خطرناک شویه اینم درسته ولی نازنین دیگه پوشید نازنینه و یه وقتی زر ناشته بویه یا چرا آمد تو مددشه چیلا یا چیلا یه جوده سی چرا مدی کن حسن تو انگشتر؟ بله با خیلی جالب نه آشرامت هم اومد نه میفروش برو از دفعه با سلام سلام علیکم. خانم است. خوبی؟ سلامتی. باشی. مرسی. اما مریض بیام داره می تازه اومد. آلا شما. داخل برو خانه چی گینی؟ باشه آمده دست نامراد کن چه؟ دارم گفت این روز خال می بزن من حالت دیگه مادر خوبه؟ ممنون. یه تا حالت دیگه سلامتی بیام نامد. نه خواستم بیام من خواستم برسه شما دیگه نازنین نزدی ایده سیلی زید گوشتر چاش داشتی؟ مادر یه لحظه گوش کن الان شکیلا خانم بیمارستانه بخور من الان من مدینه توش یه روزی گناستان میخوام برم خونم کار دارم بعدش هم شکیلا خانم الان داخل بیمارستان بعد خدا بعد نازنین خانم اینو چی رو دستت؟ انگشتر چی؟ اینو رفتی داخل امبولی بردیشی؟ کسی بدون از آزر داخل امبولی وسیله مردمه ارداری ما چه چیلاه کسی بدون از آزر وسیله مردمه ارداری اصلا چی اموزه تو بردی دادی؟ نه آقا آمد داخل انبار. اموزه تو از تو امبولی بردی؟ الان سیدو سلام کسی پیجی نازنین دیدی سیم مشترک رئیس آقا شما کسی تاکوشش دست نازنین نامتی داری؟ انگشتر مال مردم رفتی وظیفه و کسی دسته چه سیسی نیست ثابت کنی خودت چطور دونستی انگشتش چیلاه؟ بابا انگشتر بنده خدا رو بی کار چیدی یک سال رفت کلفتی یه پیرزه نکردی اومد که ده هزینه پیشی تو بی داشت انگشتر رو قایم کرد داخل انباری چیزا الان نازنین به ما گفت چیلاه به ما فقیر هیچ نه آقا چرا من چند روز چه میخواست چرا کنه میگه پول ندارم خب اینا چی هم؟ الان سال نمیارزی نمیدونم بابا یه چیز به بنده خدا انگشتر داره انگشترش خیلی یه چیزی نیست که شما دارید دیوار گیری هر زنی بوید تا انگشتر دستش نیسته انگشتر شاید ماده یادگاری مادرش بوده شاید خودت که نداشتی برای تیخنام سر تا انگشتر مردم بیاد برای بیار شد دلشو بیار زشتی انگشتر مردم بیاد دلشو بیار زشتی اصلا این کارا زشتی دلار شد میخواه خود بیار شد بیاری ما را انگشتر در تو اصلا بیار میخواه برم شیشگاه دارم زشتی که الان داخل بیمارستان بعد چه برگرده بیا تا انگشتر چه میسی آبروی ما نمیده بیا تا برم بجور سرزان مادر. دیگه از اون ثروت. فکر نفسی که دزدیش نمیده. من نازنین اگه که دزدیش بود استومت دتیزنه. نه اگه دزدیش بود تا بشه سرم زاش. اصلا باش بود پیچی نداری اگه ندارم بود فقط انگشتر داری. اندازی که دزدیش گردن برداشت و دزدیش شد. بله.
انگشتره بیا میخوام خود انگشتره آقا بیا بده سیکو گلا این انگشتر ما رو بنده خدا یه وقت کلفتی چیه دیگه میدونیش دیگه میدونیش کلفتی چیه درم از دست از نه مادر نازنین رو تاش دوری بلش کن دولتش چیزنه نه من نازنین گیرم باید مادر یه لحظه گوش کن این بنده خدا بچه کوچی داره رفته بگه خب الان رفته کار کرده به خاطر همینون آچان تو ایل از سیکو الان تو دنیا میلیون سن میلیون بابا چرا دیازه 50 تا نمیارزه نمیخوام خالت کنم خب اما اینو خیلی اتاق بزار کنه گلا سال یه اتاق چقدر بزاره کنی سی کن 200 میلیون باید زیرو بدی باز حداقل 10 میلیون شکیدا خانم یه دختر مزرفیه یه دختر بدبخت باید بچه‌ای والا خیلی باشی کنیم حرفی نه مثلا خیلی شما اصلا گلاس خانم قرار نبود که همه بیاد دخالت کنیم گفتم دخالت نازنین از سری نکنیم این زندگی منه تشخیصم چی درسته چی غلطه مال مردمه ای گفت دولسی انگشترش داره سیسی نگفتی سیتو بگفتم چه بنده خدا انگشتر داره داخل چی میشه لوازم شخصیشه انسان نباید بره دست کنه به لوازم شخصی یه نفر شکیلا خانم لوازم شخصیشه نباید اصلا به لوازمش برفت داخل چیپش دست بشه بده حتی هر جا بری خود به روزی یه بار میرشوبی داخل دستش میره بعد با انگشتر چی؟ خب وضعش خوب نیسته وضعش خوبه ناخوه میخوام بدهش میخوام پسش میخوام بدهش دولت چیزنه نازنین خان نازنین سیکو اصلا بلش تو تاش دوری برش اینطوری پرد نبیرن داشت می داخل زعبش نبیرن نه بیار شو یا بس دولت چیزنه مال مردمه بگو خب الان یه لحظه یا گوش دولت چیزنه عزیزم سیکو مادر یه لحظه گوش کن. اینا وسایل شخصی یه نفره وقتی انسان وسایل شخصی یه نفر یه نفر برداره باید نمیخره حتی من همین الان گوشی شخصیه یه نفر رو داخل گوشی فشار میاد شما اشتباهی کنید اصلا طرف که اولشون نه آقا تمام مسیر ننداز جنده من وقتی اومدم دست نازنین بود سیون آچان من نازنین گفت انگشترش سیلیه گی نه سراغان داخل انبوری خود زمزوری شدم این انگشتر دیگه اون دسته بیه چی شد دستش من همش گفتم گفت شاید خواه اومد از دلش خود زاش ما این انگشتر شکیلا خانم بیرون میگه خب ما این انگشتر شکیلا خانم بیرون بعدش هم یه چی در نازنین خانم بعدش دست صداقت داشت که شما گفته تا شد گو یه چیش بین گو یه انگشتر یادگار مادرمه بگو خب شکیلا خانم یه دختر خانزاده‌ایه دیگه درون کنی یه خانزاده‌ایه کسی که خانزاده درسته شاید یه انگشتر دیگه جارو چه نامیدیش خب درسته داشتی زارو میزدی آچان من نازنین که اصلا ندازیش می داخل زادیش می را دلش تا خوشی بشی خشید خیلی نش ما هم مشاهدی اما مشاهدی اگه پاس برداشتش میره رو میگو بگینه و چه شرطی دیمه ببین گوی ناسانا شما شما بیا شرطی دیمه که خودت فردا پیش دست شکیلا خانم بیا فردا بهش بده و سیگارش بهش بده بگو من آمدم زارو بزنم روز افتاده بودم برای گویجش دارم اگه امشب اومد امشب بهش بده من الان باید از بیمارستان نداره بابا تو چرا گیر میدیم واقعا نداره نازنین دیگه از گوش کن نداره اگه بودم که یه دونه انگشتر بیمار خب بشه من الان بذار من گل از این اسکافی برسیم چی میخرم کنه این حسابه یه اسکافی می احساب برسیم کافی چی ما در بیر چی میخرم گل خان باقی اثر گل خانم دیگه از گوش کن توی زن آقای فهمیده مادر میتونه بگم که مواظب نازنین خانم گلناز این دختر ما رو شکیلا بنده خدا شکیلا دختر خانزاده الان خیلی مثل آرزو یه ساعتی خانم پیش رو زندگی کنه خب سپاش ناسیش با تبلیغات کردم خصوص داری داشت باید دربارش چرا تغییر کنی تبلیغ کردم من از نسبش چیه با هم با شوشن رابطه داری یا نه الان این بیلیبتی گیری دونگم کاری بشناسه اون خانزاده بگیرم گیری دونگم خانزاده و ناصر گیری دونگم خانزاده کارش نشده بود راستی گفت میگم گفتی بچه نمره من چی گفتم بچه بیاشم چی گفتم چی گفت؟ تو که بچه نبودم؟ دروی تینه درست داره
مادر یه از گوش داد 10 بار بودی دایلا نازنین خانم بگه خب 10 بار بگی چیزی داخل گوش ما من دیروز نهار نمیشم من زیاد گوش نیست سمن؟ یه دفعه بارسی زیدی نه اول این آقا این خانم دست رو بلند چه حتی اصلا هم شاهد که میشم برسه این خانم به ریز دلیدی برده زمین گوش داخل گوش بکو خیانت چنو خیانت کوری بی دیگه واقعی باشه کرد این سنزوقه باشه چیلا آقا شما یه دیده شاید راست بسید الان تو یک دستای سی نازنین بسیداش گفته دارمونی مشکلش هره بوده صحبت کنیم آقا یه ایشالا دایده و دو باده خوب و الان یه خوب چند خوب بیداریم پس فردا پس فردا ایشالا الان ما احساس داشتشو همساشم یه تیم پیشرفت علمش بهتره فقط هرچی روجش کرده پس حتی دیگه آقا باز بیرو استما من بیرو باز بیرو He's not trying to grab in a boost of the grocery الان اصلا نازنین خانم درس میگیری میگم دوست دارم ولی پیداش باشه که خانم توقعتی زنی اصلا یه دنبالش معمولی آره دیروز معمول رو بده بیشی که خانم باید بسی بدبخت نه شکر جامعه زن میگه بارداره شان زن یه بخاطر فشار به سرش حرف میزنه با درچش کنیم درک میزن که ارکاش نه دست بشه با درچش کنیم هر چیزی خواسته داره انجام بده اگر میشه چیزا ناراحت شکنه خب این میارش رو بسش دنیا بیاریم واسه بیاش رو کمرچش کنیم واسه دنیا باشه خانم من امروز زنگ زدم تو بخور امروز زنگ زدم که رفتم بیمارستان زنگ زدم تو گفتم بیای پیش نازنین خانم از اون برم زنگ زدم و امیر گفت مادر مریض از بیمارستان آوردش این مادر ببین اصلا از قد دار برسه برو بیاش کرسله و نامشو سر کولیه امیالا با چی پامون ناره دارش الان اصلا نمیدازه گوش کن گناه کنم این آقایی که تو زرده تو زیگی گفته نازلی شما طرف رو بگیرید برو حقیقتش بین رفتم زنگ مادر رو بیمارستان یه رای مادر تو بیمارستان رو ببین پیش بیمارستان از او برم زنگ تیزم گفتم که پیش نازنین خانم دیروز یه لحظه گوش کن خواسته با از این خونه بذاره سراب رو نرشته بشه الان از دوباره خواه فرار کنه و اصلا مشتار دام اگر بخواه داخل این کار اتفاق یا از سر خانم یا نازنین یا به حساب خانزی خود برند جنوب پاشوته بود و خیلی هم جنوب پاشوته بود سی که به او آدمی که در مرتب و میرونم یه آدمی هم نیستم یه بردیم هم خیلی دارم اتفاق الان مادر خب سیکار حتما یک کار چیش نازنین آقایی کار خونه فرار کنید یک کار که اعتماس در کنید دوست زن توی زنده دوست داشته بود هیچ مادری میخواه راجع بهتون برد مثلا تکار که گلناز خانم در یه لحظه اجازه بده نازنین خانم الحمدلله سبونش به پیش به تلیش سر حاملیش نشسته یعنی ما دکتر رو بگیه بدهی تنگشه دستن یه دوری به دستشه به خاطر رضای خدا یه لقمه نمیدونم که ما خیلی بدبختم چنانه یک کاری به نظر تو ما اشتباه شدیم این نازنین خانم کارا که انجام داره حامله گفتم میتونه نون بپزه میتونه غذا درست کنه میشه که هر انسان که خوبه و شرطی که الان زینت روزی بوده الان هر که زینت قرص رو بگیرم نازنین ای که شجیگه خواه قرص هم بطور هم میشنید نازنین نه که یاد دیشه چی به گلناز بینندگان گفته بودن خب شچیلا قرص گذاشته پشت آرژکان خب بعد دیروز که قرص رو بردم پیش دکتر گفته که این قرص اجی نازنین ستا میخورد بینندگان چه نیستن اینجا ببینن که واقعا خوشون قرص هست شما هم به بازو بذار بینندگان حق من بشون میدن چون چیزایی که میبینن میگن ولی اون قرصایی که شما گذاشتی شما گفته برید اثر باش بگیرید برید قرص اگه مال من رو بسیزم مال من نیسته گفته بیا برید قرص رو بگیرید
شیران همه چیز این اثر شاید هم کار اثر باشه حالا میتونی نه جریان اثر خیلی شاید هم اصلا کار نازنین خانم اثر دست توی کاسه با هم مشورت شده چی کار می‌کنه. آج آمد یعنی اینقدر تا بزن خودت اعتماد نداری بعد میگی شچیلا نیست. خیلی دار پایین یه نیازم چون قامت زنی مشکل نیست ولی وایسادن یه هر چیز تو من دریایی احترام تو نه تو بی احترام می‌کردی زد تو گوش من اول 10 بار تا لاستش احترام یا تمام در تن خورده شاید اشتباه کنیم اصلا یک نوع ماه ویدیو جلو در نامونی پس فاطمه رفیق یک قد فاطمه کم روز دور میدیده واسه طرف تومتی زنی به اصلا نازنین اگر راستگوش چیزی یا جایی می انجامه روز اداره می‌بره طرف تومت زدی گناس خانم مصطفی داره صحبت می‌کنه آه نه بفهمید فکر کردی چی داری یه لحظه گوش کن دوباره شما می داخل زندگی ما قضاوت کنید مرزنه درش کیو چرا درک کنید ببین شکیلا خانم نهایتش یا 10 روز یا 15 روز مهمان ما ببرید هیچ زمان انسان نباید چیزی مهمان شما باید خب درست میمان اگر میمان میگیم من میمان چیزی مطرفه با میشه الان اصلا خیلی بیننده شده که گناه مثل خواهر منه من خواهر رفته با احترام مبری رو چیز دارم که پنج تا بزاده خب تو مدبانه با مصابتی چی مثل الان نیومد با شکیلا خانم درگیر رو یعنی گفت بی احترامی و میمونم ببین یعنی بی احترامی و مو واقعیتش میخواستم بیاد را میگیرم به مزرخواه ششیده هم چلو اما مثلا ناراحت رو بیام توش نازنین دو ششیده خیلی بده مثلا قرص اشتباهی دارم تو کلگش چی بی خیلی نازنین سی میگه بی ناراحت رو بیام تو سیتی باید بگیری ایگه واسه هنگام من ششیده شما تو در خود و باید نیکنی اعتماد هم نروی مثلا الان بخارت بازن نیکن خواهد کنم نازنین خانم سیکو الان محمد ما ایمان داشتی باد برو الان محمد ما سوت درام رو بخستی خام برو دست در نکنه خانم مادر موضوع شد برای رای دست در نکنه گناس خانم خشم بیشتر دیگه یا اما شما برای جامعه کنیم یا شما باید نخوب بود نه تو کاری نه اگر 10 بار روزی 100 بار بیا بیرو سر بزن 100 بار بیا بشین هر کاری دوست داری کن ولی دخالت نکن داخل زندگی ما میخوام تصمیم صبحونه میگیرم دخالت واقعا نه حقی که تو بیا به شکیلا خانم اظهار نظر بدی اصلا نداری اصلا نداری ناظرین اصلا ما مردی خونه ما تصمیم میگیرم هر چی میگفتم همون الان شما تو همینجا اشتباه شدی الان اشتباه شد دیگه من دخالت میکنم ناظرین زینت دی دخالت میکنه اصلا الان اینو ما که میکنه تیت خب ایگا من دیگه خدمت کارسی سیاست تا خودم چی شما تو توسط شرکت میخوام تو همین نازنین خدا همه نازنین از هستی که شما حتی هفت خشید کام نشد تو بازار خود بزد و کام برم تو بازار خود تورینی انشالله مثل درستی بویه مادر خانم السلامت خیر آچان بابا باید آچان هم مثلا باید باید خب مثلا ما مثلا هم یعنی چه میبار صحبت کنم هم در گناس خانم میگم بین مردم بطور دستی جمع ثابت شد ما هم گفتیم تو بس خانمونی حتی چی ما نگفتیم نیوی رو نره بیو بره رفت ما داشته بود ولی چه داخل زندگی میگم داخل نه زندگی لطفا خواستی که مثلا نوجوان زنده خود بود بازو زنده خود بود من زنده تا هیچ آدم خراب نکنیم ما الان خانم دنبال چه چیزا خانم همین چومه از نازنین خانم هم خیلی مواظب برای گل خانم دست در کنیم مادر من الان خانم برم بگم خود دیدی چه چیزا خانم الان داخل بیمارستان زنگ زد باید برم برخصش کنیم برسن حواست بو به نازنین خانم چشم کامل تکون نخره تا مو برم بیام چشم این بازشون تا که تو میدم تو میرم باش خوبی برم چشم نازنین خانم ما با برم بیام کار دارم بخوام خیلی بنده خدا چی داشت مریض و دختر چیزی دیگه خیلی دخترم مریض و داخل بیمارستان الان زنگ زد یه کیلو بس کرده و سیزن چیز زدنش هیچیش نیسته دکترم دروغی گفت حالا اخی
چه دروی کنه؟ یعنی تو فکر کنی دروی کنم؟ میگم بچه کوچیک مریض بود تو گو مریض نبی دیگه باید اصل با من بیا ویدیو بگیره؟ نمیخواد اصل با من بیا ویدیو بگیره ایگو بین دوباره زنگ اصل گوشی رو بیا هیچ وقت دروغ و من نیگو خون بردمش داخل بیمارستان میخوام اصل بیا ویدیو بگیره چه درسته خون فیلم میشه میارم تو من مشکلی داری تو اصلا زنده اینه زنده به حلوم کردی اصلا نیفهمی گوشه اون سر زنگ زشه چی داخل الان این چی داخل دوباره زنگ زنه بگو خب گوشی بنده خدا داخل بیمارستان جلو تیز زنگ زنه بخی بدم دو زنگ بدم بیا تصویری چیزی به ما باور نداری تصویری بیا زنگ بزنه تصویری گوشی مال مردم برداشت زنگ بزن بابا بیمارستان بعدش هم الان چه زنگ زیره گوشی مال مردم ایسه خوش گوشی نداره گوشی بنده خدا نیسته زنگ مزه گفته بیا مرخصم به دروغی گم اصل بیاد ویدیو بگیره آره تو اصل هم شاهدی روبا و دامش اصل میخواد باید چیزا مواظب تو باشه خب با هم رکو بابا اصلا نیفهمی اصلا دیوونه و بیره با تو میام بیمارستان ایگو بیمارستانه ایگو با هم بریم بیمارستان نخوبه به پسی شو بذار که بابا تا حامله ای جای دار گسیش استرس نخوبه ما دسته کت زندگی به همون درست کرده این زن همش سر اعصاب منه همش سر روان منه همش داره جیر به میده رفتم با شجاع کن رفتم به خاطر زندگی رفتم به خاطر خونم رفتم یا دوباره خود زنگ زد الو خوبی شیرا خانم تو الان مو یه 10 دقیقه دیگه هم دنبالت بگو خب الان گفتم تو با گوشی کس دیگه زنگ زدیه خب باشه من مشکل نداره الان این گوشی تصویری داره چی بیای تصویری من ببینم داخل بیمارستانی خب میگی گوشی پیرزنی ساده چطور بیام تصویری خب باشه من خودم میام دنباله من 10 دقیقه دیگه اینجا الان حرکت میکنم میام دنبالت خداحافظ ببین بنده خدا اگه گوشی پیرزنی گرفتمش میخوام زنگ زدم به خاطر چی گفتم مرخصم بیا دنبالم خب یا باید اصلا با من بیاد ویدیو بگیره یا تو با من بیای مادر ببین چی میگی عزیزم ولی هر خبرت برا من میبینم مادر اصلا این حالیش نی اصلا بگو باش صحبت کن اصلا یه همه درد سرات برا من آوردی این الان ناظرین خانم کلم این او روش شده میگه حتی من میخوام دستشویی نمیخواد با من بیاد الان دستشویی هم چی میخوام کنم تو باید با من بیاد آجرا این قبلا چی باشه کرد اینجوری شد الان هم میترس حق بهش بده چی بهش بده الان من دستشویی رفتنم باید از نازنین اجازه بگیرم خب بنده خدا داخل بیمارستان صبح بردم چیلو بزدم بسش همینطور الان هم گفته بیاد ببرم خب بیاد برو لباسات رو پوشم مادر تمیز آقای شد لباسات رو پوشم نه بابا بیا برای مشکل ها بیا برای چی بیا اعتمادا بیا داخل بیمارستان بیا برای اصلا چیزی دل ماشین مردا بیا اصلا چیزی دل ماشین مردا ناظری خانم مگه نمیخوای بیاد بیا تا با هم برای من مشکلی نه با هم رفته مادر بذار بیاد به من شاید جاره بذار بیاد چه چیز خب میخوام چه چیز برطرف شه یه شک کردیم با تاریخ چه چیز خانم میخوام دروغ بگم نه فقط در کارو بده نظافتی که نسی ضرور که نسی خب بهش بگو توی حرفا نگوی بیا مو هیچ چی تو بابا شاید جوری بگو خب
باید نظافت از کنی. گوش کن چی داخل همین کارت انجام بده ما در آوردمش کن به خاطری که حامله این کارش انجام بده آره نازنین میگه پیشتو رو دیروز خودم خب همش تو شستی خب اون بنده خدا کمک کرد حتما به چشم بریز بی. آقا چرا من مادر خونه باشه از دست بزنم بید او چه چی داخل کارم کنم به خاطر مادرتی کار انجام میدم ستا انگشت از 300 میلیون کجا پولیشه هر انگشت خیلی پولیش باشه تا که 40 میلیون هم نمیشه پیچ میگیری گناه برای خودش گفته گناه بی خود کرده کاری نکشید یک رضا گناه خانم اینجا بیاد اصلا نمیخواد بفروش گفته مربوطی نیست میخواد بذاره برای پسر نازش سی دختر چی خوش نه بابا آزان شعاریم که برای وسیله مردم برداریم بفروشیم انگشتر مردم برداریم خب یه دونش بخواد بفروشه یه دونش ناموری خانم الان همون سوپر انگشتش میشه 50-60 میلیون یه اتاق بخواد چیای کنه میشه آره چی چه گفت یه دونش 100 میلیونه نه آقا چرا ما همش بذاری رو 80 90 میلیون میشه 80-90 تا خدا بیامرزه 80 تاش 80-90 تا 80-90 تا من امروز چیای یه خونه نمیدن تو با 20 میلیون یه خونه چور چیای میکنی؟ بیابریم تو بیابریم تو. فعلا برو داخل تا مبرم شیشه خانم بیارم خانم داخل اصلا برو داخل اصغر سامان قیصر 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 سامان برو داخل حواست باشه آقا چرا بیا تخمل کن زاشون نیست خیلی چونتره باید زاش اصلا معذره دارم بذار اینا کمک بلندش کنم بگه خب تا ما برم کار رو از بدم بگیریم آقا چرا 100% فردا راست بود بذار بدم ستوری تخ گذاشته نه اصلا نگاه که تخ گذاشته جاشو خیلی ضعیفه باید تخم و جای خوبی میذاشتی از قبل یه چیزی بیزار زورش نه کار خودشونه دیگه خودشون چلو زن میکنن میان میذارن دیگه تو اصلا من الان از این دارم میگه خب گذاشته چیزا خانم برم آماز کنم بیارم بیمارستان بعد از بیام اینجا اینو ببریم بالا یه خوشگل اتاق براش درست کنم هول ببینم زاغ قشنگ برام همش درست کنم خوشگل مامانی برام خوبه اینا بذار روش بدم تا ما براش چیزا خانم بیارم مادر حواست رو تا بیام قیصر بیا برو با اصغر با وجود برو تا اصغر برقه رفتن اصل خانم آره برقا رفت همان تاریچ سیایی بیا من در خود هوا بخرم نازنین هم بیا خود هوا شوزو بود بیا بره دو جمع بیا بره دو جمع نازنین
نازنی به خود فشار نه نازنی. Bine, viața zană profundat. No. الزعب ضرورية. الزعب ضروري تبسش خو يا شبيرة دست در نکنین ممنون دست در و به تخم برسونش به تخم برسونش و دست در نکنین عزیز من برم سرک خود هوا بخرم برم یه شونه راست نسی عزیز بخرم یا جر نه جر شونه من یا عزیزم بله ناز. زن. با صحبت شدم آره. امشب تا آلا بهتر بود. یعنی حال خیلی بهتر بود. خب بله بله. الان حالم خوبه. آره خدا آره شناس. لطف بینندگان عزیز که واقعا دست در نکنید که هواشون میرسون خیلی ممنون تشکرتون باشه. واقعا سپاسگزارم دست در نکنید. الان هم به لطف بینندگان عزیز بهتر بیام چه گفته که اصلا بذار از قریا خود گوشتان به نازم خانم بده. آره آره نازم گفته. آره خدا شد دیگه چیز. آره جلوی این آقا چهمت یا گلنار یا مادرش یا شچیلا وانمود میکنن خب بله. اصلا نمیتونن صحبت کنن. میخواین نفهمن آره؟ آره اصغر هم میدونه خب بله. به اصغر گفتم به آقا چرامت و اینا چیزی نگه ولی سامان اکبر نمیدونن اصلا تو میدونی خب بله. و اصغر به بینندگان عزیز الان هم از بینندگان عزیز خواهش میکنم کسی آقا چرامت چیزی نگو میخوام منم واقعا چرامت چقدر منو دوست داره وانمون میکنم خب واقعا نمیتونم صحبت کنم آقا چرامت هم دکتری چی که واقعا نمیتونه دکتر جایش کنه خوب کنه واقعا گاهی دوستمون ناره اصلا من هم به همین فکر کنم الان هم حالم خیلی خوبه خدا را شکر که حالم بهتر است بله واقعا خدا شکر آره الان هم مو واقعا سی آقا چرامت و اینون توضیح نمیدم چه بهتر شدم و باشه ناز. من خواهش دادم که اصلا چیزی نگو همینطور بیانگان عزیز نه چیزی نگو اصلا باشه ناز. آره اصلا دانه. الان امشب ساعت 11 شب خب آقا شامت داشت منه دلدوری چه واقعا داشت دلدوری میچه چه ناز این خانم واقعا معذرت خامسی ششیدایی اومد داخل اتاق خب حال باز بود خب بعد گفت اومم آب ببرم واسه دخترم دید تا آقا چرامت داره من دل دویده و التماسی کنی چون معذرت خواهی که چون ببخشیمش شچیدا آب برداشت اومد بیرون رفت تو انبار خب بله. بعد 10 دقیقه برگشت گفت آقا چرامت دخترم مریضه داد زد که دخترم مریضه بیا بریم پیش دکترم خیلی حالش بده مو وقتی با آقا چرامت من داخل انبار دخترش چیزیش نبود اصلا بعد دخترش برداشت با آقا چرامت رفتن اصلا خب من به این شش میکنم که دختر چیزیش نبود آقا چرامت باشه چی دار رفته دخترش برده یه تی مابین حدش هست
اصلا واقعا حدش دارن یه کارایی میکنن. اینم درسته نازنین. آره واقعا این هم درسته. من فکر میکنم چه بود میرن بله. این موقعی که رفته بود با شوچت به شرط کرده بودم. بله. الان همینطور اصلا به شرط میکنم نمیدونم یا دارم خدا را ببخش من دارم قضاوتی کنم یا اصلا الان نظر تیتونی نازنین منم دقیق نمیدونم. الان اصلا من واقعا از طرف آقا شما واقعا اصخایی تو واقعا معذرت میخوام. نازنین اشکال نداره آقا چرا من دیگه چه عوض شده ولی بازم اشکال نداره. اصلا هیچ زمان تو نمیای تو مد بزنی چه قض بیای تو مد بزنی یه چیز. نازنین مگه من عمقم بخوام بچه درست کنم. خب من همین میگم اصلا. اصلا چی میخوای چی درست کنم؟ نازنین میخوای غذا درست کنی خودت؟ اصلا واقعا بنت با دست دوست دارم با مایی هم توی اصلا میخوای چه با درست کنم؟ نازنین هرچی امشب خودت پیش دوست من داری. بود. بله نازنین. من امشب پیش من بمون خب؟ باش. بنم آقا شرامت امشب زود برمیگردی یا نه؟ باشه نازنین. اصلا واقعا ممنون از غیر به لطف تو و از غیر من بهتر شدم. خواهش میکنم نازنین. واقعا اگه تونستی خب خب پیام بدید بینندگان عزیز خب بله. که یه وقت صدای منو یا خودمون تو واتساپ سی آقا چامن نفرستن یا برای آقا چامن توضیح ندن. بینندگان عزیز هر کدوم تو که شماره آقا چامن رو داریم لطفا چیزی در مورد من بهش اصلا نگو. من بله. میخوام ببینم آقا چامن چی کار میکنم. من وانمود میکنم خب که اصلا نمیتونم صحبت کنم. ببینم من آقا چامن میخواد چی کار کنم. نازنین بدش کن بذار من ویدیو تموم کنم بیان کمچه. نازنین تو هم نمیتونی دیگه زار نگو. الان من یه زنگ 20 روزه خب بله. الان 15 روزه بود پنما میره. الان من تو پنما 5 روز تو پنما هستم. آها. من 4 ماه و 15 روز